اگه میخوایم بدونید تو سوریه چه اتفاقی افتاده، باید بهتون بگم که بشار اسد سقوط کرد و یه گروهک جای اون رو گرفت که رهبریت این گروه رو جولانی در اختیار داره. ولی اگه در مورد جولانی و اتفاقات سوریه بیشتر میخوایم بدونید، پس باید با من همراه باشید. فقط قبل از هر چیز کانال رو سابسکرایب کنین تا از بقیه ویدیوها جا نمونین. سوریه برای دهه‌ها زیر نظر و سلطه خانواده اسد بود. حافظ اسد از سال 1971 تا 2000 رئیس جمهور سوریه بود. سوالی که شاید برای شما پیش بیاد اینه که دوره ریاست جمهوری چند سال است؟ بعد از اینکه حافظ اسد در سال 2000 از دنیا میره و پسر بزرگتر اون هم در یک سانحه رانندگی کشته میشه، بشار اسد به عنوان رئیس جمهور مردم انتخاب میشه. حکومت اسد به شدت استبدادی بوده. فساد گسترده و نبودن آزادی‌های سیاسی و مشکلات اقتصادی باعث نارضایتی عمیق در سوریه شده بود. بحران‌های اجتماعی اقتصادی در این کشور در دهه 2000 به اوج خود رسید. خشکسالی شدید باعث شد که مردم از روستاها به شهرها مهاجرت کنند و این مهاجرت خودش باعث فشار زیادی بر زیرساخت‌های شهری شد و این خود نیز باعث نارضایتی دوچندان شهرنشینان شد. اگر یادتون باشه در سال 2011 در خاورمیانه و شمال آفریقا شروع به تحولاتی شد که اون را با نام بهار عربی می‌خواندند که سوریه نیز با این بهار همراه شد. مردم برای اعلام اعتراض خود به خیابان‌ها آمدند و این اعتراض‌ها نیز مانند بقیه اعتراض‌ها با خشونت روبرو بود و این موارد باعث شد که سوریه وارد جنگ داخلی بشه. اما به غیر از این خشونت‌ها موارد دیگری برای ایجاد این جنگ‌های داخلی نیز بود. یکی از این موارد تقسیمات قومی، قبیله‌ای و مذهبی سوریه بود که اکثریت سنی بودند و اقلیت جامعه را شیعیان علوی تشکیل می‌دادند که خاندان اسد نیز از همین اقلیت بودند. مورد بعدی ورود گروهک‌های خارجی به صحنه نبرد سوریه بود. این موارد همه باعث ایجاد جنگ‌های داخلی در سوریه شد. ولی برای اینکه بتونیم هیئت تحریر الشام را بیشتر بشناسیم، مجبوریم یک مقدار به عقب برگردیم. در عراق گروهی تحت عنوان دولت اسلامی عراق و شام مناطق زیادی در عراق و سوریه را اشغال کردند. رهبری این گروه را ابوبکر بغدادی در اختیار داشت. البته که او به تنهایی قادر به این همه فتح الفتوحات نبود. فرد دیگری که ابوبکر بغدادی را به شدت حمایت می‌کرد ابو محمد جولانی بود که در حال حاضر رهبری گروه‌های متعدد سوریه را بر عهده دارد. ابو محمد جولانی به نام واقعی احمد حسین شریعه، او احتمالاً متولد 1981 یا 82 است که تقریباً 45 ساله می باشد. برخی معتقدند که او در دیر و زور سوریه به دنیا آمده، همونجا که پدرش به کارهای دولتی مشغول بوده و برخی دیگر معتقدند که او متولد ریاض عربستان است، همان جایی که پدرش مهندس نفت بوده. اما آنچه که معلوم است اصالتاً اهل منطقه جولان سوریه است. خانواده جولانی در بلندی‌های جولان ساکن بودند که پس از اشغال این منطقه توسط اسرائیل در جریان جنگ 6 روزه 1967 مجبور به ترک وطن خود شدند. شاید این موضوع باعث شود دشمنی او با اسرائیل نیز به اوج خود برسد، اما در حال حاضر هیچ صحبتی از این موضوع نکرده. لقب جولانی اشاره به همین موضوع دارد. پدر او هم یک فرد سیاسی و در گروه ناصریه عضو. او برای مدتی در زندان بسط سوریه بود که بعد از فرار به عراق پناه برد. او بعد از مدتی مجدداً به سوریه باز می‌گردد که توسط حافظ اسد به زندان می‌افتد. او بعد از آزادی به عربستان پناه می‌برد. این پیشینه در ناخودآگاه جولانی تأثیر داشته و باعث ایجاد افکار سلفی جهادی در او شده. جولانی تا 3 سال دانشجوی پزشکی بود، ولی در سال 2003 زمانی که آمریکا به عراق حمله کرد، او با یک فتوا مسیر زندگی خود را عوض کرد و او علیه نیروهای آمریکایی عضو القاعده شد. گروه القاعده
اعمال تروریستی بزرگی را انجام می‌دادند که در این اعمال تروریستی هدف آنها کشتن شیعیان بود. جولانی در آن زمان تنها 20 سال داشت و در آن زمان ابومسعود زرقاوی رهبری گروه القاعده را بر عهده داشت. زرقاوی مؤسس گروه تروریستی داعش نیز هست. در واقع میتوان گفت که گروه داعش از دل گروه القاعده بیرون آمده. دوستی جولانی با زرقاوی باعث شد که او عضو داعش شود، ولی 4 سال بعد یعنی در سال 2006 زرقاوی کشته شد. با حمله هوایی آمریکا در سال 2006 زرقاوی کشته شد. همین موضوع باعث شد که جولانی برای مدتی به لبنان برود و در گروه جندالشام همکاری کند. او پس از مدتی به عراق آمد و دستگیر شد و او را در زندان بوکا انداختند. زندان بوکا همان دانشگاه تروریست هاست. این زندان به طور ناخواسته رهبران گروه‌های تروریستی را پرورش می‌داد و زنجیره روابطشان را محکم می‌کرد. ابوبکر بغدادی هم از زندانیان همان زندان بود. او 10 ماه در سال 2004 در این زندان محبوس بود. او فردی متعصب و یک روحانی افراطی بود که در این زندان توانست افراد افراطی شبیه خود را پیدا کند و این کار باعث ایجاد شبکه‌های تروریستی و هسته اصلی داعش شد. به احتمال زیاد جولانی با بغدادی در این زندان آشنا شد، ولی اگر که او را در زندان ندیده باشد، قطعاً وجود این روابط باعث آشنایی و نزدیکی این دو به یکدیگر شد. با حمایت بغدادی جولانی در سال 2012 گروهی با نام النصره را پایه‌گذاری کرد. گروه النصره با داعش و القاعده در ارتباط بود. شعار او برقراری حکومت اسلامی و هدف سرنگونی بشار اسد. 1 سال بعد از اینکه النصره پا گرفت، بغدادی بدون توجه به جولانی و مشورت با او داعش و النصره را تحت عنوان یک حکومت عراق و شام معرفی کرد که با مخالفت جولانی روبرو شد. در آن زمان رهبر القاعده ایمن ظواهری بود که دستور داد داعش به همان عراق معطوف شود و النصر هم به کار خود در سوریه ادامه دهد. جولانی هم که با القاعده موافق بود باعث شد که اختلافی بین النصره و داعش ایجاد شود. داعش هدف خود را برقراری حکومت اسلامی بر سراسر جهان قرار داده بود، ولی با توجه به اینکه جولانی متوجه بود مردم سوریه به گروه داعش علاقه‌ای ندارند، هدف خود را معطوف به ایجاد حکومت اسلامی فقط بر کشور سوریه دانست. جولانی در مصاحبه‌ای که چهره او مشخص نبود، میانه‌روی خود را اعلام کرد. او هدف خود را مبارزه با حکومت سوریه، داعش و حزب الله اعلام کرد. او همچنین اعلام کرد که به اقلیت علوی حمله نخواهد کرد، هرچند که علویان را کافر می‌دانست. همین موضوع باعث شد که برخی از کشورهای عربی به او کمک کنند. جولانی بعد از 1 سال القاعده را نیز کنار گذاشت و همه گروه‌های شورشی را با هم متحد کرد و گروهی تحت عنوان هیئت تحریر الشام جمع‌آوری کرد. او با همین گروه توانست اول حلب و بعد سوریه را فتح کند و باعث سقوط حکومت بشار اسد شود. ولی سوالی که ممکنه ذهن شما را درگیر کرده باشه اینه که ترکیه به چه صورت توانست در سقوط بشار اسد تاثیرگذار باشه. در سال 2020 ترکیه و سوریه با هم به مذاکره پرداختند. در این مذاکره با توجه به اینکه شورشیان سوریه در نزدیک مرز ترکیه بودند، قرار شد که اردوغان از شورشیان سوری حمایت نکند و در مقابل آن بشار اسد هم از کردهای جدایی طلب ترکیه حمایت نکند. ولی شرایط منطقه در آینده به سود بشار اسد نبود. یکی از حامیان اسد که حزب الله لبنان بود با اسرائیل در جنگ بود. حتی در این میان رهبران گروه حزب الله و حتی جانشینان بعدی او نیز کشته شدند. حامی بعدی بشار اسد پوتین بود که او خود نیز درگیر جنگ با اوکراین بود و حمایت هوایی خود را بر فراز سوریه کم کرده بود. و در آخر حامی بعدی او جمهوری اسلامی ایران است که با توجه به اینکه مناطق مختلف نیرو می‌فرستد، امکان تمرکز خاص بر روی سوریه کم شد، چرا که هم روسیه کمک‌ها را کم کرده بود و از آن طرف حزب الله در جنگ بود و باید این نیروها را از دست نمی‌داد. ولی باید در آخر بدونیم که مخالفان و موافقان گروه تحریر الشام چه کسانی هستند. اول به سراغ موافقان می‌رویم.
ترکیه با هدف مقابله با نیروهای کرد مخالف کشور خود از موافقان تحریر الشام میباشد. کشورهای بعدی کشورهای عربی خلیج فارس میباشند با هدف جلوگیری نفوذ ایران در سوریه و اما در آخر آمریکا با هدف مقابله با داعش و جلوگیری از قدرت ایران و روسیه در منطقه. ولی در حال حاضر جولانی را یک تروریست تحت تعقیب معرفی کرده و برای اطلاعات منجر به دستگیری آن 10 میلیون دلار جایزه تعیین کرده است. و اما مخالفان تحریر الشام، بزرگترین مخالف این گروهک روسیه است. روسیه با هدف مقابله با آمریکا و قدرت بیشتر در منطقه با این گروهک مخالف است. کشور بعدی جمهوری اسلامی ایران است با هدف دسترسی راحت‌تر به لبنان و حزب الله برای مقابله با اسرائیل است. اما وقوع این جنگ‌ها اول از همه برای مردم سوریه و بعد از آن برای کشورهای دیگر منطقه باعث ایجاد چالش است. هرچند که این گروهک تروریستی شناخته می شود، ولی اکثر مردم سوریه از حضور این گروه در کشورشان خوشنود هستند، چرا که از زیر سلطه ظلم و ستم بشار اسد رها شدند. ولی اینکه در آینده روند این حکومت به چه صورت باشد را فقط زمان مشخص می کند. ممنون از اینکه تا اینجا با من همراه بودید. امیدوارم که خوشتون اومده باشه.